حریم خصوصی انسانها را باید مراعات کنیم. از دوست عزیزم جناب محترم آقای دکتر آرزو متن زیبایی دریافت کردم که برای من خیلی جالب و آموزنده بود که با شما عزیزان خواستم در میان بگذارم به نام حریم خصوصی یا شخصی انسانها. نوشته بودند که باید یاد بگیریم که نپرسیم چرا ازدواج نمی کنی؟ چقدر چاق شدی؟ و یا چقدر لاغر شدی؟ چند خرید کردی؟ و چند عاید داری؟ و غیره. که من هم نظریات خود را به آن اضافه کردم. اولا باید بدانیم که حریم خصوصی یعنی چی؟ حریم خصوصی یک شخص به معنای مرزهای فیزیکی، ذهنی و احساسی مخصوص هر فرد است که باید بدانیم که حریم خصوصی در امنیت آن یکی از چالش‌های مهم دنیای مدرن است. پیشرفت تکنولوژی در سالها این سوالات پیش می‌آید که چه چیز حریم خصوصی انسان‌ها هست. گرچه حریم خصوصی بسیار سخت و پیچیده است. اگر مراعات نکنیم زیاد انسان‌ها بدون این که بدانیم یا متوجه شویم از ما آزرده خاطر می‌شوند. به حریم خصوصی شخصی انسان‌ها احترام بگذاریم تا به حریم شخصی خصوصی کسی دیگری تجاوز نکنیم. استقلال داشتن خود شخص با دنیای شخصی خودش آن حفاظت و کرامت انسانی خودش شخص است. برای این خیلی مهم است که در یکی از ستونهای حقوق بشر هم می باشد که باید بدانیم مهمترین حریم خصوصی یک شخص شامل بدن خود شخص است که خیلی مهم است که هیچ وقت به خود اجازه ندهیم درباره بدن شخص دیگری صحبت و یا انتقاد کنیم و دیگر از مسائل مانند ارتباطات، اطلاعات ناپسند کسی نباید حرف بزنیم. باید حدود و مرزهایی را که برای سوالاتمان تعیین می‌کنیم تا باعث استرس شخص مقابل نشویم و همچنان در دنیای مجازی در زندگی شخصی سرک نکشیم و برای خودمان حریم خصوصی ایجاد کنیم که برای خودمان و دیگران مناسب باشد. این مسئولیت است برای امنیت بودن یا ایمنی بودن حرفهای ما برای دیگران هست. به خود اجازه ندهیم کسی در حدود و مرزهای خصوصی ما هم عبور کند. چون این حق انسانی هر شخص است. رعایت حفظش، احساسش، امنیتش، آرامش فرد در یک جامعه را به هر مقام می آورد. تا در خصوصیات از خود و در برابر مداخلات غیر مجاز در زندگی‌های شخصی مرزهایی داشته باشیم. باید به زبان ساده تر بگوییم حریم شخصی یا خصوصی همان اطلاعات با ارزش است که نمی‌خواهیم فاش شود و یا به دست کسی غیر مجاز اهدا شود تا باعث رنجش و صدمه کسی نخواهیم شد. در یک جامعه افراد می توانند حد مرزهای خود را با دنیای بیرون تعیین کنند که در کنترل اطلاعات جلوگیری کند. باید بدانیم نظر به جامعه‌ای که در آن زندگی می‌کنیم متفاوت است. مثلا در جامعه‌ای که زندگی می‌کنیم حریم خصوصی در خانواده‌ها، فامیل، دوستان، اجتماع فرق کند. با آن هم باید مراعات شود چون حق انسانی هر فرد است در دنیای امروز. چون حق انسانی ما در همه جا و همه حال یکسان است و این را باید همه مراعات کنیم. گرچه می‌دانیم حس کنجکاوی در ذات هر انسان وجود دارد اما باید یاد بگیریم به این حس شخصی کسی غلبه نکنیم و به دیگران احترام بگذاریم. حتی در خانه، خانواده، میان والدین، فرزندان، زن و شوهر، دوستان و اماکن عمومی مانند بس‌ها، محل کار یا حتی در موبایل شخصی کسی و هیچ وقت مداخله نکنیم تا باعث رنجش کسی نشود و احترام بر خود و دیگران را داشته باشیم تا دیگران بر ما هم احترام داشته باشند. عزیزانم، دوستانم، از خداوند برای هر یک فرد شما عزیزان سلامتی آرزو دارم. اگر این ویدیو را دوست داشتید لایک و سابسکرایب کنید، کامنت بگذارید، زنگوله را فشار بدید تا ویدیوهای نو دیگر را برایتان آماده کنیم. خداوند به همراه هر یک شما عزیزان با امید آرزوهای بیشتر برای آمد سال نو. خدا نگهدار.